سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره جامعه بازار کریپتوکارنسی. توی این قسمت قراره که بپردازیم به مبحث صرافی ایرانی. خب برای انتخاب صرافی ایرانی به عنوان یک معامله‌گر چند تا مورد رو باید بررسی بکنید که یک انتخاب خوب رو داشته باشید. این موارد چیا هستن؟ مواردی که شما برای انتخاب صرافیتون باید بهش اهمیت بدید. حالا این میتونه موارد برای همه صرافی‌ها و همه بروکرها باشه، چه صرافی ایرانی چه صرافی خارجی. اولین نکته که وجود داره و شما میتونید یادداشتش بکنید امنیت هست، امنیت صرافی، که شما میتونید خیلی راحت سرچ بکنید که این صرافی که میخواید توش پول بذارید و توش کار بکنید رگوله یا لایسنس یا مجوزهای قانونی رو چقدر داره و چه میزان بحث امنیتش وجود داره. توی سالهایی که گذشته خیلی از صرافی‌ها جمع کردن و خب کلاهبرداری کردن، باعث ضرر و زیان خیلی از هموطنان ما شدن. حواستون باشه که حتما به این موضوع و حتما به این مورد دقت داشته باشید که صرافی هک نشده باشه، رمز دو عاملیش کار بکنه و سیستم امنیتی قوی داشته باشه، رگوله خوبی داشته باشه. و البته که اگر همه اینا رو هم چک بکنید احتمال این رو باز هستش که صرافی بخواد جمع بکنه و بره. خب خیلی از صرافی‌ها که تا به الان داشتیم این اتفاق افتاده، هم ایرانیش هم خارجیش، هیچ چیزی 100% نیست. این اتفاق در بانک‌های ما هم متاسفانه میفته. بعد از اینکه امنیت صرافی رو چک کردید، اعتبار اون صرافی رو باید با پرسجو کردن و نظرسنجی هایی که توی سایت های مختلف اتفاق میفته چک بکنید. اعتبار به چه صورت هستش؟ ببینید خیلی از صرافی ها با شرکت در یه سری ایونت ها، یه سری نمایشگاه ها، با تبلیغات و خیلی کارهای دیگه برای خودشون اعتبار میگیرن. یادمه که چند سال پیش یک اختلالی توی شبکه بلاکچینی اتفاق افتاد و هیچ صرافی گردن نگرفت و یک صرافی به خاطر اعتبار خودش اومد تمام ضررهایی که بابت این اختلالی که عمومی هم بود پرداخت کرد و این برای خودش یک اعتبار خوبی حساب می شد و خب مشخصه که صرافی براش خیلی مهمه که اعتبارش رو از دست نده. خیلی از صرافی ها وقتی که شما تراکنش رو اشتباه انجام میدید، آدرس کیف پول رو اشتباه میزنید و یک مورد اشتباهی پیش میاد، از خدا خواسته، چون که میتونن از اشتباه شما استفاده بکنن، پول رو بر نمیگردونن، ولی خب خیلی از صرافی‌ها اعتبار براشون مهمه و این کار برای شما انجام میدن. پس این دومین موردی هستش که توی صرافی‌ها باید چک بکنید. نقدینگی و حجم معاملات به شدت مهمه که صرافی که توش کار میکنید حتما نقدینگی و حجم معاملات بالایی رو داشته باشه. یکی از دلایلی که من تو خیلی از صرافی‌ها کار نمی‌کنم همین موضوع هستش که حجم معاملاتشون خیلی پایینه و برای پر کردن معاملات من خیلی به مشکل برمیخوریم. شما هم میتونید این اتفاق براتون بیفته و به علت نقدینگی پایین شکاف بین خریدار و فروشنده زیاد میشه که به اصطلاح بهش اسلیپیج هم میگیم و اسلیپیج زیاد برای یک معامله‌گر به هیچ عنوان خوب نیست. بحث بعدی KYC هستش که حواستون باشه KYC حتما با بهترین نحو خودش انجام میشه توی صرافی و خب اگر KYC رو نمیتونم اینجا حالا زیاد شفاف صحبت بکنم، ولی هر مدرکی رو در اختیار صرافی میتونید قرار ندید، به خاطر اینکه خیلی میتونه خطرناک باشه. شکاف قیمتی و نحوه قیمت گذاری توی صرافی خیلی مهمه. پشتیبانی یکی از مهمترین المان هایی هستش که توی صرافی ها وجود داره. یک مثال کوچیک اگر براتون بزنم، همین امروز من توی چند تا بروکر خب حساب دارم. توی یکی از بروکرها متوجه شدم یک اوردر خود به خود باز شده، یک پوزیشن باز شده. نزدیک به 5 ساعت به پشتیبانی پیغام دادم و هیچ جواب خاصی دریافت نکردم. این نشون دهنده پشتیبانی ضعیف یک صرافی و بروکر هستش که فاجعه آمیز هست. ولی در کنارش یه بروکر دیگه‌ای امروز این اتفاق افتاد. این اتفاق تقریبا هر روز داره بر من میفته. از پشتیبانی به واتساپ من پیغام اومده و مدیر حساب من به من پیغام داده که چند بار به زنگ زدم و تلفن نگرفت و مجبور شده به من پیغام و تکست بفرسته توی واتساپ که حالا من براتون یه تیکه از وایسش رو پلی میکنم که همین امروز این کارو کردن.
سلام، روزتون بخیر آقای رحیمی عزیز. بله، احتمالا آنتن نداریم چون موفق نمیشم با تو تماس بگیرم. بله آقای رحیمی، 40% بونس هست و حساب ECM رو هم 50% روی واریزی اولیه تن. خب ببینید، من یه بخشی از وایس ایشون رو پلی کردم که چقدر پشتیبانی میتونه کمک کننده باشه برای یوزرها که خب پشتیبانی فوق العاده هستش. هر از گاهی پیغام میدن، زنگ میزنن، روی ایونت های مختلف لطف میکنن و بسته‌های خودشون رو ارسال میکنن برای بنده و خب فوق العاده است دیگه. حالا شما توی یه صرافی دیگه حتی جواب هم نمیدن به من برای اینکه یه اوردری خود به خود باز شده و این فاجعه آمیزه. پس اینا رو حتما چک بکنید. قیمت گذاری ها توی صرافی حواستون باشه واقعی باشه و لحظه‌ای باشه. کیف پول حتما باید اختصاصی باشه، چک بکنید. صرافی ها اکثرا کیف پولشون اختصاصی نیست. در موردش صحبت میکنم. نداشتن محدودیت خرید و فروش یکی از المان های مهمی هستش که توی انتخاب صرافی میتونید اعمال بکنید. اینکه صرافی لیمیت میذاره براتون که شما بیشتر از این مقدار نمیتونید برداشت بکنید یا واریز کنید یا معامله بکنید. خوب نیست. کارمزد خیلی مهمه. ما تقریبا 3 تا کارمزد داریم: کارمزد شبکه، کارمزد معاملات و کارمزد برداشت. صرافی این 3 تا کارمزد از شما میگیره. وقتی که میخواید پولی رو برداشت بکنید، ریالی رو از صرافی ایرانی خودتون برداشت بکنید، صرافی ازتون یک کارمزدی میگیره. خب خیلی مهمه که این کارمزد کم باشه. حتی جدیدا مالیات هم داره بهش اضافه میشه. کارمزد شبکه که ربطی به صرافی نداره، ولی صرافی خوبی که از شبکه‌ای ساپورت بکنه و داشته باشتش که کارمزد پایینی داشته باشه و کارمزد معاملاتش هم پایین باشه که خب صرافی ایرانی ماشاءالله کارمزد بالایی رو دارن. تعداد جفت ارزها برای ما مهمه و تعداد کوین ها و توکن هایی که وجود داره. تسویه حساب برای ما مهمه. خب من توی یک صرافی حساب دارم که چند روز پیش برداشت زدم، کمتر از فکر میکنم 2 دقیقه پول توی حساب من بود و این فوق العاده است. و شفافیت هم برای ما مهمه. بریم سراغ صرافی ایرانی که امروز در خدمتتون هستیم. خب عزیزان، اگر سرچ بکنید توی مرورگر خودتون walex.ir، صفحه ابتدایی و منوی داشبوردی صرافی والکس براتون میاد. یادمه که 5 سال پیش برای اولین بار توی این صرافی ثبت نام کردم. توی این 5 سال یا 4 سال اتفاق خاصی نیفتاده و تا به الان و تا به امروز خیلی خوب کار خودش رو انجام داده و شما هم میتونید از این صرافی استفاده بکنید. برای اینکه بخواید ثبت نام بکنید، اینجا گزینه ثبت نام یا ساین آپ رو میتونید اگر بینتون انگلیسی بود بزنید. اگر خب از قبل حساب دارید که خب کاملا آشنا هستید، میتونید ورود رو بزنید. برای ثبت نام از من یک شماره موبایل میخواد احتمالاً که خب برای ثبت نام از من یک شماره موبایل میخواد که حتما باید شماره موبایل به نام خودتون باشه، برای اینکه چک میکنم و باید با کد ملی شما یکی باشه. به هیچ عنوان از شماره موبایل دیگه استفاده نکنید. یک رمزی رو باید بزنید که این رمز باید از حروف بزرگ و کوچیک و اعداد تشکیل شده باشن که بتونن امنیت حسابتون رو بالا ببرن. ازتون میپرسه که آیا شما شرکت هستید یا شخص هستید. خب اگر شرکت باشید یه سری مدارک رو اضافه از شما میگیرن و خب باید حتما کدهایی که مربوط به ثبت شرکت هست رو در اختیار والکس بذارید. ولی اگر شخص هستید خب خیلی راحت میتونید کار خودتون رو انجام بدید. بعد از یادداشت کردن و وارد کردن شماره موبایلتون و کد پسوردتون، کد دعوت هم میتونید اینجا بزنید. کد دعوت به چه صورت هست؟ ببینید، شما میتونید از رفرال استفاده بکنید. رفرال کد که چه تفاوتی میکنه؟ ببینید، شما وقتی که توی والکس شروع میکنید به ترید کردن، 1% رو به صورت کارمزد پرداخت میکنید به صرافی و این مبلغ رو نمیشه کمش کرد. ولی اگر از این رفرال استفاده بکنید چه اتفاق میفته؟ اون کارمزدی که شما به صرافی میدید، مقداریش رو، درصدی از اون کارمزدهایی که شما پرداخت میکنید رو صرافی میده به معرف شما و میتونه یک درآمدزایی برای اون فردی که شما رو معرفی کرده به صرافی باشه که خب درآمد نسبتا خوبی هم میتونه باشه.
اگر هم دوست داشتید از کد رفرال ما استفاده بکنید، پیغام بدید، من براتون کد رفرال رو میفرستم. خیلی هم ازتون تشکر میکنم اگر اینکه این کار رو انجام بدید. اینجا میاد تیک قوانین رو هم میزنید. حتما به قوانین رو یک بار بخونید، چند دقیقه ازتون وقت میگیره ولی خب خیلی دیتا میگیرید که در مورد با کیف پول، در مورد با احراز هویت، در مورد با تمام مطالبی که توی این صرافی وجود داره یک دید خیلی خوبی دریافت میکنید و حتما پیشنهاد میکنم این کار رو انجام بدید. بعد از اینکه این مراحل رو انجام دادید، یک کد براتون SMS میشه که شماره موبایلتون احراز هویت باشه. کد رو وارد میکنید، میرید مرحله بعدی. کد ملی و تاریخ تولدتون رو ازتون میپرسه، جنسیتتون، میزان تحصیلاتتون و یه سری مشخصات دیگه، آدرس و الی آخر، کد پستی. احتمالا ازتون یک سری عکس بخواد که از خودتون بگیرید همراه یک تکست و یک متنی که زیرش رو امضا کرده باشید. خب خیلی طبیعیه که این کارو بکنید. به هیچ عنوان بعد از اینکه احراز هویتتون انجام شد حساب خودتون رو در اختیار فرد دیگه ای نذارید. توی این 5 سالی که توی بازار بودم تا دلتون میخواد دیدم سوء استفاده که اتفاق افتاده. خب خیلی از عزیزان وقتی که میخوان پولشویی بکنن میان از حساب کاربری افراد دیگه ای استفاده میکنم. حتی خیلی درخواست کار و خیلی موقعیت‌های شغلی اینچنینی هم هستش که یه سری شرکت‌ها میان شما رو استخدام میکنن که پول میریزن تو حساب شما تا شما نقد کنید براشون و این کار به هیچ عنوان توصیه نمیشه، به خاطر اینکه کاملا پولشویی رو میخوان به این طریق انجام بدن. بعد از اینکه مراحل احراز هویت و KYC تون رو انجام دادین که خیلی راحت است و فکر میکنم یک روزه انجام میشه، میریم سراغ داشبورد و توضیح دادن. اگر مشکلی برای احراز هویت هم داشتید از خود پشتیبانی صرافی میتونید استفاده بکنید. خودشون هم فیلم آموزشی دارن برای این کار و زیاد کار سختی نیست. آپلود کردن یه سری عکس‌ها با یه سری فرمت ها هستش که خب یک سایزی هم باید داشته باشه، بیشتر از حالا یک سایزی یا کمتر قبول نمیکنن. خیلی کار راحتیه و با گوشی هم شما میتونید این کار رو انجام بدید. بریم بپردازیم به منوهای مهم صرافی والکس. همونجور که خدمتتون گفتم داشبورد خودتون تکمیل بکنید. مراحل خیلی ساده ایه. در ابتدا اگر من توی منوی همبرگری قسمت معامله مستم رو نگه دارم، اولین منوی معاملات اثبات هست که اگر کلیک بکنم این صفحه برای شما میاد. احتمال داره که صرافی آپدیت بده و وقتی که آپدیت میده یه مقدار صفحاتش تغییر میکنه، یه مقدار تغییر رو شما میبینید. هیچ مشکلی نداره، شما اگر کلیت رو بدونید هیچ مشکلی برای شما پیش نمیاد. مهم کلیته. توی نوار ابزار افقی بالا یه سری اطلاعات به من داده که اولین چیزی که به من نشون میده جفت ارز منه که اینجا داره نشون میده چارتش رو و من میتونم معاملهش بکنم. جفت ارزی که به من نشون داده چیه؟ بیت کوین به تومن. بیس و کد رو دارید میبینید. کارنسی پی رو در قبل گفتم که جفت ارز چیه و حتما شما قبل از دیدن این ویدیو باید ویدیوهای پایه رو دیده باشید. خیلی کمکتون میکنه که توی یادگیری بتونید متوجه مفاهیم بشید. اون موقعی که من در مورد با جفت ارز صحبت میکردم اینجا میتونید خیلی راحت متوجه بشید. ببینید ما اگر بخوایم هر ارزی رو سرچ بکنیم اینجا میتونیم خیلی راحت تایپش کنیم. اتریوم، ریپل یا هر چیز دیگه ای رو بخوایم سرچش بکنیم خیلی راحت. EOS رو من اگر EOS رو بخوام سرچ بکنم همونجور که میبینید EOS رو برای من آورد. EOS تتر، EOS تومن، EOS بیت کوین که پیرهاشون فرق میکنن، جفتاشون فرق میکنن. و همونجور که میبینید بعد از اینکه هر بازاری که دوست داشتید اونجا سرچ بکنید ما یه سری ارزها داریم بر پایه تومن که توی این کاتگوری قرار داره، یه سری ارزها داریم بر پایه تتر، یه سری ارزها داریم بر پایه بیت کوین. شاید در آینده ارزهایی بر پایه یورو یا چه میدونم اتریوم یا هر چیز دیگه ای هم بیاره که هیچ مشکلی بر ما نیستش. یادم 5 سال پیش که توی صرافی والکس حساب باز کردم کلا 5 تا ارز داشت. حتی ویدیویی که 2 سال پیش رکورد شده در مورد با صرافی والکس هم اگر برید ببینید میبینید که تعداد ارزهایی که داشتش اون موقع خیلی کمتر از الان بود. سال به سال ماه به ماه داره پیشرفت میکنه و
به صرافیش یه سری چیزا رو داره اضافه میکنه. ولی اگر کلیات ها رو بلد باشید مشکلی پیش نمیاد. منم سعی میکنم اگر آپدیت جدیدی اومد حتما توی این دوره اضافه بکنم. یه سری ارزها هستش اینجا، حالا کم کم باش آشنا میشید. پپه، فانتوم، تتر، بیت کوین، دوج کوین، شیبا و دوباره شیبا به تتر، دوج کوین به تتر و فانتوم فلوکی رو داریم. میبینید حتی شت کوین هم اینجا لیست شده، سولانو، اتریوم و الی آخر. و تا دلتون بخواد اینجا ارز ما داریم برای دیدن. سمت راست یک منوی دارید که مربوط به سایت تریدینگ ویو هستش. ما با این قسمت صرافی کاری نداریم و آموزشش رو توی 12 قسمت نیم ساعته، یعنی یه چیزی حدود 4 ساعت من اومدم کل سایت تریدینگ ویو رو به صورت کامل آموزش دادم که میتونید اون دوره رو بعداً ببینید. پس اینجا به توضیحات سایت تریدینگ ویو وقت نمیذاریم برای اینکه اونجا کاملا قسمت به قسمت رو گفتم و اگر اون ویدیو رو ببینید که 3 ساعت و نیم یا 4 ساعت هستش، هیچ سوال دیگه براتون توی قسمت تریدینگ ویو باقی نمیمونه. پس با این قسمت زیاد کاری نداریم. کلا هم توی معامله گری ما از چارت صرافی توی خود صرافی استفاده نمی‌کنیم، میریم توی تریدینگ ویو چون ابزارهایی که اونجا داریم خیلی قوی‌تر هستش. ولی این بالا میبینید که والکس اومده گفته که این چارتی که دارید میبینید برای خودمه، یعنی معاملات بازار والکس هستش و این بیت کوین به تومن هستش توی خود والکس. و اگر بخواید معاملات بازارهای جهانی رو ببینید میتونید روی این گزینه کلیک بکنید که احتمالاً برای صرافی بایننس هستش، چون صرافی بایننس حجم بیشتری رو داره و به صورت مرجع دیده میشه. بله اینجا میبینیم که برای صرافی والکس هستش. چارت قیمتیش هستش که خب توضیحاتش رو توی دوره تریدینگ ویو کامل دادم. منوی سمت چپ رو در موردش صحبت کردیم. نوار ابزار افقی بالا رو صحبت کردیم. میایم سمت پایین، اوردر بوک رو داریم. شما سفارشات لیمیت لیست خریداران رو اینجا میبینید. لیمیت چیه؟ یک نوع اوردری هستش که قیمت پیشنهادی خرید یا فروش رو خود شخص مشخص میکنه. عزیزان یه مقدار اگر دقت بکنید یه بار دیگه، ما یک نوع اوردر داریم، یک نوع سفارش ثبت شده داریم به نام لیمیت. چی هستش؟ قیمت رو اون فرد مشخص میکنه نه کسی دیگه ای، که بهش میگیم اوردر لیمیت. اجازه بدید من این رو هم ببندم، دستم خورد ببخشید. پس اینا شما دارید لیمیت ها رو میبینید که لیمیت های خرید هست. لیست خریداران یا گاو ها رو دارید میبینید که قیمت از بیشترین قیمت، یعنی بیشترین قیمت خریداری شده به صورت صفی لیست شده تا پایین. هر چقدر من برم پایین تر قیمت پیشنهادی پایین تر میاد. اینو یه مقدار لطفاً دقت بکنید. کسی که بیشترین قیمت رو پیشنهاد میکنه این حراج میمونه دیگه، اون نفر اوله. یعنی نفر اول بهترین قیمت و بالاترین قیمت پیشنهادی رو داره ثبت کرده. شما اینجا مقدار بیت کوینی که میخواد اون فرد یا اون اوردر پر بکنه میبینید و قیمت کلش رو و قیمت لحظه‌ایش رو. حالا به تومن هستش، داره پیشنهاد میده که من اینقدر بیت کوین رو توی این قیمت میخوام. همین قضیه برای فروشندگان هم هستش، برای خرس‌ها هستش که بهش میگن اوردر بوک و میزان کمترین قیمت تو صفحه اوله. یعنی هر چقدر من برم پایین تر قیمت ها بیشتر میشن و اون کسی که میخواد بفروشه اگر شما خریدار باشید به نفعتونه که خب قیمت پایین تر بفروشید دیگه. پس بهترین قیمت توی صفحه اول هستش. به این دوتا ستون میگن اوردر بوک و دفترچه سفارشات که نوع سفارش لیمیت رو نشون میده. اگر یه مقدار یه سری مفاهیم رو نمیفهمید هیچ مشکلی نداره، چون توی ویدیو صرافی خارجی خیلی بیشتر و بهتر در مورد تک تک المان ها صحبت میکنیم. ما داریم در مورد با بازار اثبات صحبت میکنیم و در مورد با اوردر بوکش. در مورد با سرچ هم صحبت کردیم که اینجا میتونید سرچ بکنید جفت ارز خودتون رو. اینجا خریداران و فروشندگان وقتی به هم میرسن و معاملاتشون شکل میگیره و قراردادشون ثبت میشه و به صورت
اصطلاحی فیل میشه، پر میشه یا انجام میشه، میاد توی این لیست به شما نشون میده، لیست معاملات که نگاه بکنید این معاملات دیگه انجام شده در زمان این، در ساعت این 2:56 انقدر بیت کوین در این قیمت معامله شده، که خب اینجا شما میتونید متوجه بشید. نکته که وجود داره لطفاً و خواهشاً در مورد با اوردر بوک ها تصمیم نگیرید که ما مثلا الان اینجا یه نفر هستش که مثلا 7-8 نفر پشت سر هم دارن 10 تا بیت کوین میخرن، پس یه اتفاقی میخواد بیفته یا بازار میخواد بره بالا، اینا دارن میخرن، ما هم بیایم طبق اینا معامله بکنیم. اینا رو بذارید کنار. هیچ کسی اگر عاقل باشه با اوردر بوک معامله یا ترید نمیکنه و بازار خیلی پیچیده‌تر از این حرف هست که شما بیاید توی یک صرافی خیلی کوچیک بر اساس 2 تا سفارشی که میتونه کنسل هم بشه معامله بکنید. حالا جلوتر در ویدیوهای خیلی پیشرفته تر در مورد با دیتای لول 2 و 3 صحبت میکنیم که توی بازارهای جهانی هستن و اون موقع خب یه مبلغی رو پرداخت میکنید به عنوان حق اشتراک و یه سری ربات هایی هستن که به شما این دیتا رو میفروشن و شما میتونید اوردرها رو، هر 3 تا اوردر رو ببینید، نه فقط اوردر لیمیت رو. هیچ سازمان و هیچ های فریکونسی یا مؤسسه مالی با اوردر لیمیت کار نمیکنه. بعدن بهتون میگم چرا و حتما این سوال از من بپرسید توی کلاس حضوری که چرا نهنگ ها و کسایی که سرمایه سنگین دارن از اوردر لیمیت استفاده نمیکنن و دلیل تکنیکالی داره. پس در مورد اوردر بوک صحبت کردیم، اصلا نگاهی به این اعدادا نداشته باشید که این نفر داره یا مثلا همه دارن اینجا میفروشن پس بازار قراره بریزه. اصلا روی اینا نمیشه تصمیم گرفت، فقط در حد اینکه بشناسیدش خوبه. اینجا هم به همین صورت بر اساس اینا هم نمیشه معامله کرد. اینجا بازار اسپاته، بازاری هستش که شما یک دارایی رو میتونید بخرید و هر جایی که دوست دارید انتقال بدید یا نگهش دارید و اگر شما مقداری بیت کوین بخرید مال خودتون میشه، مالک اون دارایی هستید. بازار اسپات ماهیتش همین هستش. قبلا در موردش صحبت کردیم، یک طرفه هستش و شما فقط میتونید از صعودهای ارزها توی این بازار سود کسب بکنید و اگر بازاری بریزه شما وارد ضرر میشید. اگر بخواید یک دارایی رو بخرید باید مقدار جفتش رو توی حسابتون داشته باشید. یعنی اگر من الان بخوام بیت کوین بخرم باید تومن داشته باشم، ولی خب الان در حال حاضر حساب من خالی هستش. من خیلی راحت مقدار و قیمت رو اینجا مشخص میکنم. مثلا میگم من توی، اجازه بدید بریم توی بیت کوین به تتر، یه مقدار تومنش برای من ناآشنا، هیچ موقع با تومن من کار نمیکنم. BTC USDT. خب بیت کوین به تتر رو سرچ کردم اینجا، یه مقدار اینترنت BTC USDT خب یه مقدار طول میکشه بیاره. من از اینجا سرچش کردم، خب بیت کوین رو بیاره بر تتر. الان بهتر شد. من میگم که بیت کوین رو میخوام بخرم با اوردر لیمیت. بچه اینجا نوشته قیمت ثابت، فارسی همون اوردر لیمیته و به نظر من اصلا اینجوری حفظ نکنید که قیمت ثابت، اوردر لیمیت. توی اوردر لیمیت چه اتفاق میفته؟ قیمت رو شما مشخص میکنید، یعنی یک نوع اوردری هستش که قیمت رو شما وارد میکنید که تو چه قیمتی میخواید معاملتون انجام بشه، که خب برای خرید حتما باید قیمت پیشنهادیتون پایین تر از قیمت لحظه مارکت باشه. ببینید من الان اگر اینو چارت رو باز بکنم، قیمت الان اینجاست 66268 دلاره. من میخوام بیام یه مقدار پایین تر خرید بکنم که بر اساس تحلیلی که میکنم و بر اساس دیتایی که دارم یک سفارش خرید میام ثبت میکنم، میام چارتم رو باز میکنم و یه تحلیلی هم میکنم، میگم که اگر قیمت مثلا به این عدد برسه من میتونم بخرم. اینجا مثلا یک بیس معاملاتی وجود داره، این هاشش. من میگم عدد بیت کوین به این قیمت رسید، من میخوام خرید بکنم. تحلیلتون رو میکنید، میگید که مثلا بیت کوین توی این قیمت ارزش خریدن داره. قیمت پیشنهادیتون رو میگید
$5514 ممیز 22 قیمتی هستش که اینجا تحلیل کردم و میگم که آقا برای من اینجا مثلا 0.2 بیت کوین بخر، یا هر مقداری که دوست دارید میتونید اینجا خریدتون رو انجام بدید. از این اسکروله هم میتونید استفاده بکنید که میتونید مثلا 50% از پولتون رو بخرید یا مثلا 90%، 100% و هر چقدر که دوست دارید. از اینجا هم که گزینه مثبت داره میتونید حساب خودتون رو شارژ بکنید و واریزی تتر داشته باشید. بعد از اینکه مقدار و قیمت رو مشخص کردیم، گزینه خرید رو میزنیم، یه پیش فاکتور برای ما میاد و یه بار بخونید همه اینا رو که بازارش چیه، نوع سفارشتون چیه، که نوع اوردر شما قیمت ثابت یا همون اوردر لیمیت هستش و واحد بیت کوین چه مقدار است، مقدار، کارمزد و الی آخر. همونجور که میبینید اینجا کارمزد از شما میگیره و کارمزد چقدره؟ 0.2% حجم معاملتون که تقریبا خیلی زیاده. ما توی صرافی خارجی یا خیلی از صرافی ایرانی کارمزد بازار اسپاتمون صفره و هیچ کارمزدی پرداخت نمی‌کنه، در حالی که اینجا از ما 0.2 کارمزد میگه. یعنی شما اگر یک ارزی رو بخواید بخرید و توی سود بفروشید، 0.2 برای خریدتون، 0.2 برای فروشتون و در کل 0.5% یا 0.4% دقیق ترش کارمزد معاملاتتونه که از این 4% یه مقدارش برای کسی که به شما رفرال داده واریز میشه. و اگر بیایید پایین، بجز کارمزدی که شما پرداخت میکنید، یه شکاف قیمتی هست بین بهترین قیمت خرید که این عدد هست با بهترین قیمت فروش. ببین الان قیمت فروش چقدره؟ $66,300، در حالی که قیمت خریدار چقدره؟ $66,062. یعنی یه چیز حدود $240 اختلاف بین خریدار و فروشنده است که بهش اسلیپیج میگن و هر چقدر این عدد بزرگتر باشه به ضرر شما هستش و به هیچ عنوان ارزش معاملاتی نداره اگر بیشتر از مثلا 0.4% باشه. خب اینم در موردش در آینده بیشتر صحبت میکنیم. اینجا متوجه شدید که چجوری میتونید یک سفارش لیمیت ثبت بکنید. اگر بخواید بفروشید، داراییتون رو باید اون کالا و اون ارز رو داشته باشید. اگر میخواید بیت کوین بفروشید، بعد توی کیف پولتون قطعا بیت کوین باشه. اینجا قیمت پیشنهادی خودتون رو برای فروش میذارید که باز بر اساس تحلیل من میگم که مثلا اینجا ما یک مقاومتی داشتیم، بازار ریجکت شده و میتونم مثلا من اگر قیمت اومد به اینجا که مقاومت هم هست یا یه ذره پایینتر، بهتره که خب اینجا پیوت تشکیل شده دیگه، اینجا مثلا بفروشم. قیمت پیشنهادی فروشتون باید بالاتر از عدد و پرایس قیمت مارکت باشه و شما نمیتونید اوردر لیمیت ثبت بکنید که برای فروش قیمتتون پایین تر باشه. یه مقدار منطقیه دیگه. یعنی چی؟ یعنی الان توی بازار 206 اگر باشه 600 میلیون، شما نمیتونید بیاید 206 تون رو بفروشید 300 میلیون. قیمت مارکت 600 میلیونه و شما باید بالاتر بفروشید. برای خرید برعکس این دوتا مفهوم رو لطفاً استاپ بکنید و اگر متوجه نشدید روی کاغذ بنویسید و برای خودتون رفعش بکنید، چون در آینده خیلی باشون کار داریم. پس قیمت پیشنهادی فروش من چقدر میشه؟ من میگم که روی عدد 66438 ممیز 83 بر اساس تحلیلی که دارم میخوام بفروشم، مقداری که میخوام بفروشم، کل موجودیم این اسکرول رو میگیرم تا انتها میکشم و اینجا برای من مقداری که دارم رو برای من ثبت میکنه و میفروشه. کارمزدش مشخصه، دریافتی من مشخصه و اینجا اومده از مقدار بیت کوینی که من برای فروش دارم عرضم به حضورتون که میگه که کارمزد کم بشه چقدر میشه و اینجا میتونم فروش رو بزنم و تایید و تموم شد. اگر این کارو بکنم، این قسمت پایین توی لیست سفارشات باز من میاد و شما میتونید دیتا و اطلاعات کاملش رو ببینید. توی تا اینجا کار اومدیم در مورد با تمام منوهایی که سمت چپ هست، بالا هست و همه چیز صحبت کردیم و تقریبا بازار اسپات رو متوجه شدید که به چه صورت هستش. ما یک بازار دیگه هم داریم که قبل از اینکه بریم بذارید اجازه بدید این سه تا منوی دیگر هم توضیح بدم، بعد بریم سراغ بازار فیوچرزش. یه دونه قیمت بازار داریم که انگلیسیش میشه مارکت، اوردر مارکت. ما
با منوی فارسی کار نمی‌کنیم. من حالا یک بار این کار میکنم، ولی دیگه کلا وقتی بریم صرافی خارجی منو رو انگلیسی میکنیم. اولی شد اوردر لیمیت، دومی شد اوردر مارکت. وقتی که بخواید معاملتون انجام بشه، حالا عجله دارید میخواید سریع کار انجام بشه، قیمت براتون مهم نیست، میاد از این نوع پوزیشن استفاده میکنید. ببینید وقتی که اوردر لیمیت ثبت میکنید حتما اون سفارش باید توی قیمتی انجام بشه که شما میگید. اگر بازار اون قیمت رو نبینه یا از روش رد بشه، معامله شما انجام نمیشه. چرا؟ چون شما گفتید آقا من یه چیزی دارم، یه 206 دارم، 610 میلیون میفروشم. 620 میلیون باشه نمیفروشم، 600 میلیون هم نمیفروشم، 609 میلیون هم نمیفروشم، 611 میلیون هم نمیفروشم، فقط 610 میلیون قیمت رو شما مشخص کردید. به این نوع اوردر گذاری میگن اوردر لیمیت. اوردر مارکت چیه؟ میگی آقا من یه 206 دارم میخوام بفروشم، قیمت چقدر؟ هرچی میخری. یعنی قیمت رو بر اساس مارکت گذاشتی، فقط میخوام از شرش خلاص بشم. حالا یه 206 دارم یا عجله دارم یا برام مهم نیست، فقط میخوام بفروشمش. این نوع اوردر رو بهش میگن قیمت بازار یا مارکت. نگاه بکنید قیمت اینجا خالیه و من نمیتونم روش کلیک بکنم و نوشته بهترین قیمت بازار. میاد چی کار میکنه؟ میاد اگر بخوای یه چیزی رو بخرید، این لیست فروشندگان بود، از این بالا برای شما میخره از اینا تا مقداری که شما میخواید پر بشه. نگاه کنید مقداری که دارن میفروشن چقدره، 200 2000، این که خیلی ریزه. و شما اگر مثلا 0.1 بیت کوین بخواید بخرید، میاد مقدارش از این میخره، از این میخره، از این میخره و انقدر میخره تا اون 0.1 شما پر بشه، ولی با یک قیمت پرت دیگه. چرا؟ چون هرچی میایم پایین قیمتش میاد بالاتر و شما باید یه میانگین وزنی حساب بکنید، میزان قیمتی که براتون تموم شده از تعدادی که خریدید و اینجوری خب میانگین قیمت خرید شما حساب میشه. امیدوارم متوجه شده باشید. بازم اگر متوجه نشدید توی ویدیوهای آینده یک ویدیو کامل داریم در مورد با نوع اوردر گذاری، اونجا خیلی تخصصی تر در موردش صحبت میکنیم. و توی فروش هم همینطوره. یه سری حسن داره مارکت، یه سری خب ایرادات داره دیگه. اولین نکته که میشه در مورد با فرق بین اوردر مارکت و اوردر لیمیت بهتون بگم اینه که اوردر مارکت معمولا کارمزد بیشتری داره. توی صرافی والکس هم همینه، کارمزدش بیشتره. فکر میکنم 35 صدمه، میریم بهتون نشون میدم کارمزدش رو. دومین نکته‌ای که داره اینه که معامله شما حتما انجام میشه با اوردر مارکت، ولی تو چه قیمتی انجام بشه خدا داند. و اگر حجم معاملات و حجم مارکت پایین باشه، میتونه عددی که برای شما باز بشه یه عدد پرتی باشه. به طور مثال شما میاد مثلا دارم میگم به یک کودکی میگید که این پولو بگی برو نوشابه بخر، و مثلا اگر نوشابه چه میدونم 10,000 تومنه، میره میخره، میاد میگه شد 12,000 تومن و شما میگید که چرا؟ اونم به شما میگه که شما گفتید نوشابه بخر، نگفتید چقدر بخر. ولی وقتی میاد به فرد مقابل میگید که من یک نوشابه میخوام با این قیمت، دیگه حق نداره که پایینتر یا بالاتر برای شما معامله ای رو انجام بده. تفاوت اوردر لیمیت و مارکت اینه. مارکت حتما انجام میشه، کارمزد بیشتری داره و احتمال اینکه قیمتتون پرت باشه زیاده، اسلیپیجش هم زیاد میتونه بشه و خیلی تفاوت‌های دیگه هم داره و معمولا شرکت‌های بزرگ از اوردر مارکت استفاده میکنن. بهتون میگم چرا این کار میکنن. یه دونه اوردر استاپ لیمیت داریم، یه دونه اوردر استاپ مارکت داریم. اوردرهای شرطی ان جفتشون. حالا این شرطی مارکت، این شرطی لیمیته. یعنی چی؟ یعنی شما یک منو اضافه دارید، ببینید این دوتا رو داشتیم اونور ولی این یه دونه اضافه است. این شرط شماست. یادتونه توی ویدیوی قبلی گفتم تریگر ما توی بازار مالی داریم و میتونیم تریگر تعریف کنیم. اینجا یک نوع اوردری داریم که اوردر تریگری هست. چجوری کار میکنه؟ ببینید من میتونم بیام بگم که آقا بیا برای من، مثلا اینجا مگه خرید نیست، بیا برای من بخر وقتی که بازار به اینجا رسید، بعد بیا اینجا بخر. بذارید یه ذره براش مثال بزنم تا متوجه بشید. ببینید الان بیت کوین چقدره؟ بیت کوین 66310 دلاره.
من مگه نگفتم اینجا مقاومته؟ میتونم بیام بگم که آقا اگر قیمت اومد اینجا رو دید، یعنی مقاومت شکون بالاترش رو دید، بذارید اینجا یه ذره نقاشی بکشم براتون. ببینید اگر قیمت اومد اینجا رو دید، یعنی مقاومت من شکسته شده، بیاد برای من یه اوردر لیمیت ثبت بکنه. ببینید اینجا اسمش لیمیت دیگه، توی این قیمت یعنی توی پول بک بخره برای اینکه من سود بکنم. این میشه یک نوع اوردر گذاری شرطی. میام شرطم رو مینویسم توی سطر اول که اگر قیمت اومد 67059 رو دید، حالا ممیز 16 هم داره، حالا میتونید بذارید نذارید، بیاد یه اوردر لیمیت ثبت بکنه. کجا؟ این پایین رو پول بکش. اینو باید تحلیل بکنید، هنوز تحلیل یاد نگرفتیم ما. 666 23 بیاد برای من بخره، حالا ممیز 96. چقدر بخره؟ حالا مثلا چه میدونم هر چقدر که دوست دارید، نیم بیت کوین بخره و میتونید سفارشتون رو ثبت بکنید. برای فروشش هم همینطوره. من میام میگم که مگر اینجا ما یه حمایت نداشتیم؟ ما اینجا یک حمایتی داشتیم. اگر قیمت و بیت کوین اومد اینجا رو دید، یعنی دیگه میخواد بریزه، یعنی میخواد بیاد سطح پایینی و گره معاملاتی پایینتر خودش رو ببینه. کجا میشه؟ اینجا میشه. ببینید همه اینا تحلیل ها، احتمالات، آمار احتمالات. من میگم اگه قیمت بیت کوین اینجا رو ببینه تا اینجا میریزه، پس میام یه اوردر شرطی لیمیت ثبت میکنم. اگر قیمت اینجا رو دید، بیاد برای من اینجا خارج بشه. که حالا دوباره اگر بخوام پلنش رو بکشم، خب بیام یه مقدار توی صرافی با چیز کار کردن سخته. ببین قیمت میاد اول شرطتون رو باید فعال بکنه، تا زمانی که شرطتون یا ایفتون فعال نشه این اوردر براتون ثبت نمیشه. قیمت که اینو دید، تازه اوردر سل اینجا براتون ثبت میشه. باز قیمت میاد پول بک میزنه، شما خارج میشید و قیمت میریزه. به این میگن یک اوردر شرطی که هم اوردر خریدش هست هم فروشش. حالا استاپ مارکت چیه؟ همون قضیه است، منتها به جای اینکه بعد از شرط شما بیاد لیمیت بذاره، مارکت میکنه. یعنی بلا فاصله ای که شرط شما اتفاق افتاد، میاد همونجا دارایی شما رو میخره یا میفروشه. که میتونید حالا هم از منوی خرید استفاده کنید، هم از منوی فروش. من یه ویدیو جداگونه خیلی جلوتر در مورد با انواع اوردر گذاری ضبط کردم، پس اگر اینجا یه مقدار براتون سخته، به خودتون سخت نگیرید. پس انواع اوردر گذاری رو گفتم، اسپات رو گفتیم و تمام منوهایی که اینجا هست رو در موردش صحبت کردیم. ما یک بازار دیگه توی بازار کریپتوکارنسی داریم به نام بازار پرپچوال فیوچرز که اینجا حالا فارسی نمیشه تعهدی. خب قبلا اصلا همچین چیزی نبودش توی صرافی ایرانی و من خودم هم برای اولین بار هستش که دارم میبینم که توی والکس اومده. معمولا کار خاصی به جز نقد کردن تترهام یا خرید تتر و انتقالش به صرافی یا بروکرم ندارم. من فقط از صرافی ایرانی به عنوان یک واسطه تتری استفاده میکنم، منوی دیگه شو کار نمیکنم، چون اگر بخوام معاملات تعهدی یا پرپچوال انجام بدم، جای دیگه انجام میدم که کارمزدش کمتره و حجم معاملاتش بیشتر، اسلیپیجش کمتره. ولی اگر بخوام یه توضیحی هم در مورد با بازار پرپچوال یا فیوچرز بدم، اولا که یه بازار جداگونه است، فرق داره با اسپات و هم چارت متفاوتی داره، هم اوردر بوکاش فرق میکنه، همه چیش فرق میکنه. یه بازار کاملا جداییه که چند تا اتفاق میفته اینجا میتونید لوریج استفاده بکنید و معاملات قراردادی ببندید. معاملات قراردادی چیه؟ توی بازار اسپات اگر یک دارایی رو میخریدید، مال خودتون بود، میتونستید داراییتون رو بردارید ببرید توی کیف پولتون، ببرید توی بروکرتون یا هر جایی که دوست دارید. ولی اینجا نمیتونید داراییتون رو بردارید برید، چون قرارداد بستید. قرارداد شما هم یا لانگ، یعنی تحلیلتون صعود بازار، میاد قرارداد موقعیت لانگ باز میکنید. اگر تحلیلتون معاملات فروش بود و این که بازار میخواد اصلاح بکنه، شما وارد معامله شورت میشید که توضیح شد باز توی ویدیوی قبلی دادم که بازار دو طرفه یا یه طرفه چیه. اسپات یه طرف است، فیوچرز
دو طرف است که بر اساس تحلیل شما اتفاق میفته. که خب حالا مثلا من اجازه بدید چیز رو بیارم، تریدینگ ویو رو بیارم. الان نگاه بکنید روی بیت کوین، بعد از اینکه قیمت به اینجا رسید من دیدگاه فروش داشتم و اینکه بیت کوین بعد از اینکه این لول رو دید میتونه اصلاح بکنه، چون توی برخورد قبلی هم این اتفاق افتاده و اینجا تقریبا یک سطح مقاومتی و پیوت خوبی هست. پس اینجا من میتونستم وارد قرارداد فروش بشم و اینجا هم چون گره معاملاتی رو داشتم و سطحی که اینجا بریک اوت شد دیدگاه خرید داشتم، پس اینجا اومدم یا میتونستم قرارداد لانگ باز بکنم و بازار طبق تحلیلم پیشرفت سود بکنم. اینجا هم که نزول کرده میتونستم وارد قرارداد فروش بشم. در حال حاضر هم میتونم یه سل ریز یا معامله قرارداد فروش ریز هم برای این موقعیت بگیرم. بریم یه مثال بزنم تا متوجه بشید. باز برمیگردم سراغ این چارتمون. یه مقدار میگم کار کردن روی این قضیه روی صرافی سخته. ما این ناحیه مقاومتی داشتیم اینجا، دیدگاهمون اینه که مثلا بیت کوین میخواد بریزه، میخوایم وارد قرارداد فروش بشیم. میایم چیکار میکنیم؟ اجازه بدید من یه ذره تایم فریم رو بیارم پایین‌تر تا بهتر ببینیم. میایم میگیم که آقا اینجا بازار برگشته، یک پیوت ساخته، داره ریترن تو پیوت میکنه و داره میرسه به سطح داخلی پیوت. سطح داخلی پیوت رو بر اساس سبک معاملاتیتون به دست میارید، نقطه ورودتون رو پیشنهاد میدید و میگید من حد ضررم تا پشت ناحیت، به طور مثال مثلا 0.5%، و بازار اگر بخواد بریزم مثلا تا حمایت بعدیش میریزه که حالا اینجاست. اینا همه تحلیلیه که شما انجام میدید. الانم قرار نیستش که در مورد با سبک معاملاتی و تحلیل صحبت بکنیم، ولی میاد یه همچین دیدگاهی رو میتونید داشته باشید. میاد میگید که من میام یک معامله فروش باز میکنم توی قیمت چی؟ قیمت رو از اینجا میخونید، این قیمت توسی رنگه 66398 ممیز 65 میخوام وارد قرارداد فروش بشم. مقدار وثیقه و حجمی که وارد میشید رو مشخص میکنید. توی قسمت مدیریت سرمایه در مورد با پوزیشن سایز کامل صحبت کردم عزیزان. به هیچ عنوان تا دورتون تمام نشده معامله باز نکنید، چون هیچ چیزی در مورد با ریسک منیجمنت و مسائل دیگه نمیدونید. ما فایل اکسل داریم که میاد به ما میگه که بر اساس ریسکی که میخوایم بکنیم چه میزان حجم اینجا بگیریم. خیلی مهمه و اگر ندونید باعث میشه که حسابتون رو صفر بکنید و از دست بدید. اینجا میاد وثیقتون رو میذارید و مشخص میکنید و اینجا هم میاد لورجتون رو میزنید. خب شما میتونید اینجا لورج 3 بزنید و با 3 برابر بیشتر از پولی که دارید کار بکنید، که خب صرافی خارجی تا 120 هم داره، یعنی تا 120 برابر میتونید شما بیشتر از سرمایه خودتون کار بکنید. که باز هم میگم انتخاب لورج و پوزیشن سایز الکی و دل بخواهی نیست و حتما باید سوادش رو داشته باشید که استفاده بکنید، که توی مبحث مدیریت سرمایه کامل بهتون یاد میگیرم که چجوریه. وقتی که اوردرتون رو ثبت کردید اینجا یه سری تنظیمات پیشرفته هم داره که حد سود و حد ضررتونه. ببینید اگر قراردادتون شورت باشه، بازار هر چقدر بریزه شما بیشتر وارد سود میشید، پس تارگتتون پایین تر از نقطه ورودتونه. که تارگت من این عدد سبز است که میام اینجا وارد میکنم 65,000 دلار ممیز 32. وقتی من اینو ثبت کردم به محض اینکه معامله من باز بشه و عدد به اینجا برسه، معامله من با سود چند درصد؟ با سود 2%. حالا اگر لورج نزنم خارج میشه. حد ضررم چقدره؟ حد ضررم بالا بود، اینا 66 و خورده این. اینم اینجا میزنم 66,764 ممیز 12. و خب اینجا یک معامله‌ای دارم که حد سود مشخص شده، حد ضرر مشخص شده، قیمت ورود مشخص شده، مقدار حجمم و لورجم مشخص شده که این یک قرارداد فروش هستش که بیت کوین بعد از دیدن این قیمت میتونه تا اینجا اصلاح کنه که بر اساس سبک معاملاتی شماست. اگر شما بخواید همین کار رو
انجام بدید برای معامله لانگ. اگر مثلا دارم میگم قیمت هنوز به این گره معاملاتی نرسیده بود، حالا که رسیده و شما بر اساس این بیس معاملاتی می‌خواستید اینجا یک معامله خرید باز بکنید، میومدید چیکار می‌کردید؟ بر اساس تحلیلی که داشتید میگفتید که خب سطحی که ما داریم تقریبا میشه گفت 50% بیس ما هست، حد ضرر من زیر بیسه، یعنی حد ضرری که بر اساس سبک معاملاتی عرض تقاضا ما داریم زیر آخرین کندل مخالف هست که اینه. و خب تارگتمون هم میتونستیم بذاریم روی سقف قبلی دیگه، یعنی سقف تریدینگ رنج که مشخص بود. میومدیم اینجا یه قرارداد خرید باز میکردیم، قیمت هنوز نرسیده بود، اینجا قیمت ورودمون رو، وثیقمون رو، لیوریجمون رو، حد سود، حد ضرر رو ثبت میکردیم و معاملهمون میرفت جلو. بازار فیوچرز و تعهدیش هم گفتیم، البته که اینجا اوردر لیمیت و استاپ نداره و خیلی از اوردرها و خیلی از امکاناتی که توی صرافی خارجی داریم اینجا وجود نداره. من سعی کردم همه بگم بهتون. صف و لیست اوردر بوک هم همونه، توضیحاتش اینجا هم همونه. معامله باز بکنید اینجا زمان باز شدنش، بازارش، سودش، مقدار وثیقتون یا همون حجمتون، همه المان ها رو هم اینجا بهتون نشون داده میشه. و تقریبا تا اینجا ویدیو اومدیم در مورد با بازار اسپات و بازار فیوچرز صرافی والکس صحبت کردیم. اگر منوی همبرگری رو باز بکنم، یه گزینه خرید و فروش آنی هم داریم که همون مارکت دیگه، یعنی به صورت آنی یا مارکت برای شما خرید و فروش رو انجام میده که خب تعریفش رو کردیم، مشخصه که چجوری این کار رو انجام میدید. شما مقدارتون رو اینجا میزنید که چقدر میخواید خریدتون یا فروشتون انجام بشه. اگه میخواید بفروشید میزنید توی منوی فروش و اگه میخواید بخرید میزنید توی منوی خرید. جفت ارزتون رو انتخاب میکنید و مقدار و الی آخر. کارمزدی هم که اینجا برای فروش آنی داره 35% که خب کارمزد خیلی بالاییه، ولی معاملتون رو خیلی سریع انجام میده. اینجا هم یه سری پرسش‌های متداول رو پاسخ داده که مزایای استفاده از این معامله آنی چی هست و الی آخر. منوی بعدی که توی این قسمت داریم بات های معامله‌گری صرافی والکس هستش که باید خدمتتون بگم که این بات ها بیشتر به نفع صرافی کار میکنن تا به نفع شما. و اگه خواستید از یکی از این بات ها استفاده بکنید حتما برید توی چه میدونم جاهای دیگه. من خودم استفاده میکنم، ولی تفاوت اکسپرت من با این بات هایی که اینجا دارید میبینید از زمین تا آسمونه و خیلی پیشرفته تره. اینجا تقریبا یه سری بات های نرمال آورده که به نفع خود صرافی است که بات اسپات گریدشه، مارجین گریدشه، مارتینگلشه، اینفینیت گریدشه و اسمارت ریبالانسشه که خب در مورد یه سریش خیلی توضیح کوتاه میدم، چون در آینده خیلی تخصصی تر در مورد این ربات ها صحبت میکنیم. تا همینجا ویدیو 47 دقیقه شده و من دارم استرس اینو میکشم که ویدیو سنگین نشه برای شما. خب ببینید ربات اسپات گرید چیه؟ اولم که اگر شما کلیک بکنید روی این قسمت ساخت بات، میاد یه سری ربات‌های پرسودی که اینجا لیست شده رو براتون میاره که شما میتونید از روی اینا کپی بکنید. چرا به نفع صرافیه؟ به خاطر اینکه این ربات‌ها باعث میشه حجم معاملات روزانه صرافی الکی بره بالا و هر معامله که اینجا انجام میره به منظره پر شدن اوردرهای و اوردر بوک های صرافی هستش. خب برای هر معامله قراره که 0.5% کارمزد بگیره، پس چرا براش بد باشه؟ کلی کارمزد میگیره، کلی هم حجم معاملاتش میره بالا. به خاطر اینه میگم بیشتر به نفع اونه. و اگر نگاه بکنیم مثلا توی پرسودترین ها نفر اول یک ربات گرید اسپات ران کرده روی مثلا کاردانا به تومن که سودش 2% شده و مثلا این 10% داره روی پپه میگیره و الی آخر که من مثلا روی رتبه بزنم، حالا مثلا میتونیم یکی از اینا رو ببینیم که سود سالیانه‌ای که گرفته، ببین سودش هم APR یعنی سالیانه است که اینقدر درصد سالیانه داره سود میکنه، یک روزو فلان قدر ران شده. چرا میگه سالیانه 1000%؟ ببین توی تقریبا یه روز 9 ساعت 3% سود کرده و اگر اینو امتداد بده به یک سال خب سود خیلی فوق‌العاده‌ای میتونه بگیره، ولی این سود اتفاق نمیفته چون بیشترش میره واسه کارمزد و اسلیپیج. و
این که چجوری گرید کار میکنه یه توضیح خیلی مقدماتی میدم، چون میگم گرید رو میتونیم توی ویدیویی که مربوط به سایت خود ربات های گرید هست بگیم یا جلوتر در موردش صحبت کنیم. صرافی خارجی ربات های گرید خیلی بهتری دارن با کارمزدهای پایین‌تر، ولی اگر بخوام یه توضیحی بدم باید برم توی سایت تریدینگ ویو و یه لحظه من چارتم رو آماده بکنم. ببینید به حالت کلی ربات‌های گرید ربات‌هایی هستن که مختص و برای بازارهای رنجن، یعنی بازار وقتی که قیمتش بالا پایین میشه ربات‌های گرید خوب کار میکنن، ولی خدایی نکرده اگر بازار شروع بکنه یه همچین حرکت شارپی رو استارت بخوره، مخصوصا این حرکت اسپاک، تمام ربات‌های گرید میرن توی کجا؟ اونجا که نباید برن و ضررده میشن. شما میایید برای اینکه یک ربات گرید ران بکنید یک ارزی رو پیدا میکنید و توی اون ارز یک تایم فریمی رو انتخاب میکنید و یک باکس رنج انتخاب میکنید که خب خیلی گسترده است دیگه، هر ارزی که دوست دارید، هر باکس رنجی که دوست دارید. که خب اینجا من هم باکس رنج کوچیکی دارم هم باکس رنج بزرگی، ولی برای اینکه خیلی کوچیک بهش بپردازیم، بیت کوین یک حمایتی داره اینجا که خب خیلی مهمه که بتونید بفهمید که این لول کار میکنه بازم یا نه، یعنی دیدگاه خرید همچنان روش هست یا نه، که اوردراش پر شده و دیدگاه خرید اونقدر دیگه نیستش روی این لول و یه مقاومت هم اینجا داره. من اومدم یک باکس رنجی رو برای خودم مشخص کردم روی بیت کوین. شما میتونید همین کار روی دلار بکنید، همین کار رو میتونید برید روی ارزهای دیگه بکنید. میگم که این باکس رنجی که من دارم چند درصده، میبینم که این باکس رنج من حدوداً نگاه بکنید 20% شد. میبینید این عددی که این بالا نوشته، اجازه بدید من این ذره زوم بکنم شما بهتر بتونید بخونید، ببینید 20% رنجش هست. من میگم این باکس رنج 20% رو بیا برای من هر مثلا 2% یه خرید و فروش انجام بده، یعنی تقریبا اگر من 20% تقسیم بر 2 بکنم 10 تا پله میشه. برای اینکه این اتفاق بیفته اجازه بدید من بیام یه 2% مشخص بکنم. پس من خودم تشخیص دادم که هر 2%، حالا میتونه تحلیل شما یه نفر بگه نه 2% مثلا عدد خوبی نیست، من هر 1%، این بر اساس رباتی که مینویسیده هستش. پس میایم اینجا میگیم که هر 2% و ای بابا برای ما خرید انجام میده و ربات گرید میاد چارتتون رو تقسیم میکنه به 2% و تقریبا این شکلی میشه. میاد یه پله اینجا، یه پله اینجا، یه پله اینجا، یه پله، و به همین صورت میاد چارتتون اینجوری میکنه و به میزان هر 2% اصلاحی که روی چارت انجام میشه یه بار براتون میخره، هر 2% که چارت بره بالا براتون میفروشه و از مجموع این خرید و فروش ها در نهایت چیکار میکنه؟ حسابتون رو میبره توی سود. تعداد معاملاتی که انجام میده خیلی بیشتر میشه، ولی و از اون طرف به نفع خودشه چون کارمزد میگیره و اگر اسلیپج زیاد باشه میتونه شما رو اذیت بکنه. اجازه بدید من برم تایم فریم پایین تا بهتون بگم چه اتفاقی میفته. ببینید اینجا رو من بهتون بگم. شما فکر کنید که همین ربات اینجا اومدید چیکار کردید؟ اومدید ران کردید. بازار 2% ریخته، با این شادو میاد براتون میخره. بازار ریخته اومده روی این لول دوباره براتون میخره، یعنی یه مقدار اینجا براتون خریده، یه مقدار اینجا براتون خریده و میاد اینجا براتون میفروشه. اوردری که اینجا خریده بود رو براتون میفروشه، با سود میفروشه. دوباره میاد اینجا و اوردری که اینجا خریده بود رو براتون میفروشه. دوباره برگشته اینجا یه دونه خرید میکنه، اینجا دوباره میفروشه، همینی که اینجا خریده رو اینجا میفروشه با سود. دوباره اینجا نگاه کنید شدید ریخته، یه پله خریده، 2 پله خریده، 3 پله خریده، دوباره نتونسته تارگت کنه، اومده 4مین پله هم خریده، دوباره نمیدونم 5می، 6می، البته که اینجا شادو زده، اینجا اومده خالی کرده ها. ولی نگاه بکنید هر بالایی که زده خریدایی که انجام داده رو میفروشه، هر پایینی که میزنه میخره و نگاه بکنید کلی خرید و فروش انجام میده و مجموع این خرید و فروش ها رو براتون سود میکنه. و اگر من این رو بذارم
این بغل و این رو اینجا بذاریم این بغل با هم داشته باشیم. اینجا یه دونه پیشنهاد خودکار AI داره که هوش مصنوعی میاد بهترین تنظیماتی که هست رو بهتون پیشنهاد میده. یه دونه شخصی سازی و کاستماایز هم داره که اگر بخواید شخصی سازی بکنید بهتون میگه چه بازاری رو میخواید. حالا مثلا ما بیت کوین داغ‌ترین ها تترش میکنیم، بیت کوینش میکنیم. میگه بازه قیمتی چقدره، پیشنهاد خودکارش چقدره، 57 تا 70 57ش کجا میشه؟ 57ش میشه تقریبا، بذارید یه دونه خط بندازیم رو 57500 اینجا میشه. یعنی از اینجا به ما پیشنهاد داده، به خاطر این شادو هست احتمالاً. آره ببینید به خاطر این پیوت هست، ولی من تریدر میدونم که این استاپ هانت اگه قرار باشه اینجا رو ببینه پایین‌تر هم ببینه. تا کجا؟ تا 76. تا 76. خب یه مقدار باکس رنجی که پیشنهاد داده بزرگتر از باکس رنج ما. خب تعداد سفارشات خودش پیشنهاد داده 80 تا. ما خب 80 تا وقتی که تعداد فواصل زیاد، تعداد لیمیت ها زیاد میشه، فواصل کم میشه. یعنی از اینجا تا اینجا رو 80 قسمت کرده. خب این به نفع صرافیه دیگه، که هر 0.2% تغییرات میاد برامون یه معامله انجام میده. خیلی زیاده کارمزد، یه جورایی برای ما صفر میفته، چون 0.2% اینجا تغییرات، سودم بکنیم 0.2% صرافی از ما کارمزد میگیره. پس این خیلی زیاده. ما میتونیم بکنیم نهایتا 20 تا، یعنی هر 1% تغییر بیا برای ما کار انجام بده. مجموع سرمایه گذاشتن میتونیم بگید که مثلا اینجا 100 تتر میخوایم $100 بزنیم. البته $100 خیلی کمه و میتونیم حد ضرر براش مشخص بکنیم، حد سود براش مشخص کنیم، بگیم که اگر قیمت اومد زیر این پیوت رو دید دیگه ربات خاموش کار نکنه و هرچی خریدی رو بفروش. حد سود هم میتونیم براش بذاریم و قیمت ورود هم میتونیم براش مشخص بکنیم که تو چه قیمتی ربات شروع کنه به کار کردن. این شد گرید. و خب میگم خیلی تخصصی تر میشه در موردش صحبت کرد. یه فیلم آموزشی هم اینجا داره در مورد با مارتینگلش هم تقریبا مارتینگلش همین سیستمه، منتها با این تفاوت که تو گرید حجم خرید و فروش های ثابته، یعنی تو هر قیمت یه مقدار ثابت میخره، ولی توی مارتینگل هر پله‌ای که میزنه 2 برابر قبلیه که توی ویدیوی قبلی در موردش صحبت کردیم. در مورد با اینفینیت گرید هم که چه جوری هست میتونید خودتون برید ببینید. اسمارت ریبالانسش هم همینطور، ولی زیاد روی ربات های اینها وقتتون رو تلف نکنید. ما خیلی پلتفرم های خفن‌تر و قوی‌تری رو داریم که اینجا گفته 316,000 تا بات در حال حاضر ساخته شده. انقدر نمیدونم سود کسب کاربران هستش تا امروز و الی آخر. بات های من رو میتونید ببینید اینجا. اگر مثلا 5-6 تا بات داشته باشید ببینید تاریخچه بات ها، سودها، رتبه ها. و من بعد از 5 سال فعالیت در بازارهای مالی یک دونه بات هم توی صرافی ایرانی ندارم، ولی تا دلتون میخواد توی صرافی که نه، توی بروکر و متا تریدر و اکسپرت های خودم رو دارم که همین الان دارم کار میکنم و خیلی خوب و خوش دارن کار خوش رو انجام میدم. توی قسمت های پیشرفته در حتما در موردشون هم توی کلاس میتونیم صحبت کنیم هم توی دوره. من سعی کردم منو رو تموم بکنم. این قسمت رو لیست سفارشات رو داریم که اگر برید توی لیست سفارشات تمام فاکتورهای خریدتون با تاریخ دیتیل، من نمیرم به خاطر اینکه خب یه سری از معاملاتی که قبلا بیت کوین خریدم فرستادم یا هر چیزی که خریدم نشون داده میشه و دوست ندارم این اطلاعات جای دیده بشه. و خب شما میتونید دیتیل این رو برای خودتون داشته باشید. حتی والکس میاد یک فایل اکسل هم بهتون میده که خب به دردتون میخوره برای سیستم های ارزم به حضورتون حسابداری. میتونه خیلی مفید باشه که این لیست رو مشاهده بکنید. توی قسمت بازارهاش ما اومدیم صحبت کردیم که همه بازارها چیه، بازارهایی که بر پایه تومن هستن، تتر و بیت کوین. خرید آنی هم صحبت کردیم. خدا رو شکر اینا دیگه تقریبا تکراری لیست همه کوین ها رو داریم. بات ها رو داریم که در موردشون صحبت کردیم. تاریخچه بات ها رو داریم که اگر باتی داشته باشید میتونید ببینید که بعد از 3 ماه 6 ماه یا هر تایمی که چیزه ببینید چجوری کار کرده. برترین بات ها رو داریم که خب دیدید دیگه، میریم توی لیستی رنکینگشون رو داریم، میتونیم متوجه بشیم که به چه صورت هست. یک منوی جدیدی اومده توی والکس به نام سکو معامله که 3 روز پیش برای من SMS شد
که به چه صورت هست و تاریخچه تمام تراکنشاتون هم اینجا میتونید ببینید. تقریبا منوی همه نوار افزار افقی بالا رو صحبت کردیم. اینجا هم خب میتونید منوی والکس خودتون رو شب بکنید. پیشنهاد میکنم حتما این کار رو بکنید. معامله‌گر خیلی باید حواسش به چشماش باشه. پشتیبانیش هم اینجا هستش و شما میتونید اینجا خیلی راحت با پشتیبانی والکس لایو چت داشته باشید و باشون هر مشکلی که دارید یا هر سوالی که دارید برطرف بکنید. و در مورد اپلیکیشنش هم اگر بگم، اینجا میتونید این QR کد رو اسکن بکنید و از سایت و اپلیکیشن بازار اپلیکیشن والکس رو دانلود بکنید که خب هیچ فرقی با این داستان نداره. نوتیفای ها و چیزهایی که برای شما میاد اینجا هستن. ببین الان برای من اومده که ورود به حساب با یک دیستاب، سیستمی که دیستاب ویندوزش 10 در تاریخ و ساعت فلان، مثلا اینجا اومده گفته اطلاع ادغام مثلا این سه تا ارزتون رو گفتم. یه سری ایونت ها رو میتونید از اینجا متوجه بشید که اینجا گفته که بیت کوین کش توقف واریز و برداشت داشته و توضیح داده که چرا. اختلال موقعیت در تماس با پشتیبانی. ببین هر اتفاقی و مشکلی که پیش بیاد اینجا براتون میاد. من حالا چند روز پیش $82 چیکار کردم، برداشت کردم که اینجا حالا گفته و موفقیت آمیز بوده، هشش هم آورده و الی آخر. و دیگه کیف پولم اینجا داره بهتون نشون میده که لیست تراکنش هایی که انجام بدید اینجاست. حساب های بانکی که تعریف کردید که باید به نام خودتون باشه رو اینجا میتونید تعریف کنید که موقع برداشت کردن فقط میتونید به حسابی برداشت بکنید که به نام خودتون باشه و اینجا معرفیش کرده باشید که باید کدش شبا و شماره حساب و مشخصات کامل حسابتون رو بزنید. اینجا اگر بخواید واریز کوین داشته باشید رو میزنید توی منوی واریز کوین. دقت داشته باشید که موقعی که واریز رو برداشت میخواید بکنید حتما حواستون به شبکه و داستان دیگهش باشه. یه ویدیو کامل و جداگانه ضبط میکنم از نقل و انتقالات ارز دیجیتال. اگر بخواید برداشت کوین داشته باشید به همین صورت، برداشت ریالی، برداشت واریز تومانی. خب اینا زیاد سخت نیست که اگر بخواید تومن واریز بکنید که خیلی راحت این کار انجام بدید. عین خرید اینترنتی هست. اگر برداشت تومانی میخواید انجام بدید خیلی راحت این کار انجام بدید. نکته و موضوع خاصی نداره، فقط محدودیت واریز و برداشت هستش که فکر میکنم بر اساس سطح صرافی شماست که حالا اگر سطحتون بالاتر باشه میتونید چه میدونم تا 200 میلیون روزی واریز یا برداشت داشته باشید به صورت تومانی. واریز و برداشت کوینی فکر میکنم آزاد هستش، یا تا 2 بیت کوین رو میتونید شما این کار رو انجام بدید. و دارایی هم که خب دارایی که تو کیف پولتون داری رو بهتون نشون میده که چه مقدار مثلا تتر دارید، ریپل، بیت کوین و فلان. خیلی واضح هست، چیز خاصی نیستش اینجا. و حساب کاربری هستش که شما دارید که مشخصات فردیتونه. امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم استفاده لازم رو برده باشید. من سعی کردم خیلی جمع و جور توی 1 ساعت صرافی والکس رو براتون توضیح بدم. منوی دیگه ای نداره و شما هر صرافی خارج ایرانی دیگه ای هم برید همینه تقریبا. و در ویدیوهای آینده که احتمالا صرافی ایرانی دیگه ای رو بهتون معرفی میکنم یا صرافی خارجی دیگه ای رو معرفی میکنم، تقریبا این مطالب شاید یه ذره پیشرفته در بهتون توضیح داده میشه که میتونید از اونا استفاده بکنید. پرسود و پربرکت باشید. روز خوش.